در دوشنبه این حال 9:23 دقیقه است. خب دوستان عزیز، دوباره میشویم که رادیو وطن تصمیم گرفته که هفته یک مرتبه برای شما برنامه پیشنهاد بکند، پخش بکند که وابسته به موضوع تروریسم و اکستریمیسم حرف میزنیم. یعنی ما در این سلسله برنامه‌های ما تلاش میکنیم که برای شما خصوصا به نسل جوان بفهمونیم تا چگونه خود را حفظ بسازند، محافظت بکنند از جلب شدن به همین گروه‌های افراطی، به همین گونه حزب و حرکت‌های ارتجاعی. به همین خاطر امروز نیز در برنامه صبح بخیر وابسته به همین موضوع صحبت خواهیم داشت و مهمون برنامه ما آمدند و در استودیو ما قرار دارند و امروز صحبت میکنیم با خواجه امیرزاده مصلح دین، کارمند کمیته دین، تنظیم عنعنه و جشن و مراسم نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و نامزدی علم. خیلی خوش آمدید دوستان عزیز، صبحتون بخیر باشد. صبح شما نیز بخیر و شادی باشد. تشکر زیاد. سلام به همه شنوندگان رادیوی وطن. تشکر و ادوار میشویم دوستان عزیز که چون که گفتم اون گونه سلسله برنامه ها رو چندی است که پیشنهاد میکنیم، پخش میکنیم و امروز ما وابسته به این که البته ما شما آگاه هستیم که بیشتر چون این گروه هایی که گروه افراطی هستند، گروه تروریستی هستند، بیشتر زیر نام دین برآمد میکنند و استاد عزیز وابسته به همین میگفتیم که حالا عین حال کمیته دین، تنظیم عنعنه و جشن و مراسم نزد حکومت جمهوری تاجیکستان که از نهادهای مربوط به همین مسائل است، چگونه کارها رو انجام داده ایستاده است در این سمت. یعنی باید اولا خیلی عادی و ساده با مردم و شنونده ها وابسته به همین موضوع فهمونیم که چرا چون این گروه ها زیر نام دین برآمد میکنند. تشکر زیاد. بسیار هم به موضوع شما قید نمودید که بیشتری گروه های افراطی از نام دین اسلام، دیانت، دینداری صحبت میکنند. یک سبب دارد، بهری جلب نمودن پیروان زیاد. آنها میخواهند پیروی زیاد داشته باشند، به همین خاطر هم از نام دین و دیانت استفاده میکنند. وقتی که ما به هدفهای اساسی دین مینگریم و این مسئله اهمیت میدهیم، میبینیم که دین فرسخها از فکر و اندیشه های گروه های افراطی دور هست و گروه های افراطی فکر و اندیشه آنها را اصلا نمیپذیرد. با چنین مقصد آنها از نام دین سوء استفاده میکنند و میخواهند پیروان زیادی را جلب کنند. اما وقتی که نسل جوانی ما، نسل آینده ما از فکر و اندیشه های این گروه های افراطی، فکر و اندیشه های اصلی این گروه های افراطی با خبر باشند، این گروه های تروریستی اکستریمیستی با خبر باشند، هیچ وقت از آنها پیروی نمیکنند. از طرف دیگر آن جوانانی که عاید به دین و دیانت معلومات دارند، هم معلومات دینی دارند هم معلومات دنیوی دارند، ما با اطمینان کامل اظهار داشته میتوانیم که پیروی چنین گروه ها نمیشوند و فکر و اندیشه چنین گروه ها را نخواهند پذیرفت. زیرا در مد اول فکر و اندیشه های گروه های افراطی موافق عقل سالم انسانیت است. از طرف دیگر عمل هایی که این گروه های ارتجاعی و گروه های افراطی انجام میدهند، وجدان انسانیت آن را قبول نمی کند. از طرف دیگر با احکام دین اسلام، با تربیه و اخلاقی که در سرچشمه های دین اسلام آمده است موافقت نمی کند. این گروه های افراطی یا که تروریستی و اکستریمیستی با تفسیر نمودن آیات های قرآنی و حدیث های پیامبر موافق رویه خود، موافق یعنی برنامه خود مشغول هستند و با همین رو هم بعضا از جوانان ما رو گمراه کرده ایستادند. هر وقت که آیات های قرآنی، حدیث هایی که در شریعت اسلام از موافق یعنی که دین تفسیر کرده شود، در اساس فهمیش عالمان گذشته، عالمان مذهب حنفی تفسیر کرده شود، ما میبینیم که جوانان با گروه های افراطی نمیپذیرند. از طرف دیگر با اطمینان کامل ما در این برنامه اظهار داشته میتوانیم که آیات های قرآنی و عموما متن های اساسی دین اسلام را به منفعت خود ترجمه میکنن، شرح میدن و در یک وقت نادرست هم هست. اینها سبب هایی هستند که ما میبینیم یعنی گروه های افراطی با نام دین بسیارتر برآمد میکنند. اما
با راه‌های دیگر اگر خواهند که جوانان ما را گمراه کنند چندین راه‌ها رو یعنی که در حقیقت هم آنها پیش گرفتند اما موفق نشدند. امروزها در شبکه‌های اینترنتی مخصوصا ما می‌بینیم با چنین عمل‌ها با گمراه کردن جوانان ما مشغول هستند. البته جوانانی که سطح معرفتی دینی و دنیوی آنها پس است، اما جوانانی که خودشناس هستند، خود آگاه هستند، هیچ وقت و هیچگاه با آنها تأثیری منفی رسانیدن نمیتونند، چون که آنها فهمش دارند، کتاب خواندن، حق را از باطل جدا کردن میتوانند، صحیح را از نادرست جدا کردن میتوانند. به همین خاطر هم در کجایی که جوانی که هوشیار هست، زیرک هست، با علم و معرفت هست، خودشناس هست، خودآگاه هست، از این گروه های افراطی پیروی نمی کنند. این چنین گروه های افراطی با دیگر راه ها نیز جوانان را جلب می کنند، با مقدار معین پیشنهاد نمودن مبلغ هست و میخوان فکری اندیشی آنها رو دیگرگون کنند، یعنی که مغز سری آنها، فکر و اندیشه آنها رو موافقی رویه های نادرستی خود گردانند. تنها آنها در یک صورت موفق میشوند که جوانان ما اگر سطح معرفتی آنها پس باشد، چطوری که گفتیم اگر خود آگاه باشند، با علم و با معرفت باشند، هیچگاه از آنها پیروی نخواهند کرد. ولی درست گفته دوستا، تشکر زیاد. واقعا هم همون جوان نمیتواند که بپیوندد با چنین گروه ها که واقعا دانش مکمل دینی ندارد و عموما دانش مکمل در یگان برو ندارد. اما واقعا چرا امروز استاد بعضی از جوان های ما دانش های مکمل دینی ندارند اما اونقدر مثل خود را دیندار وانمود میسازند که در هر جایی که اونجا بابت نمیگم همین گونه حرف و سخن هست، هر گونه مثلا در شبکه‌های اجتماعی میبینیم شهرها میگذارند، در فکرای خدا میگذارند. چی کار بکنیم که دانش‌های دینی جوانان خوب بگردد تا واقعا هم درک بکنند که این چیزا اصلا خاص یگان دین بودن نمیتونه، چون این عمل‌های تروریستی نمیدونم، چون این کارها. در واقع ما میتوانیم تنها با تشویق و ترغیب نمودن پیوستن جوان‌های ما به علم و معرفت، رفتن به کتابخانه‌ها و خواندن اثرهای گذشتگان ما. وقتی که جوانان ما اثرهای گذشتگان ما با مانند مثنوی، معنوی، کتاب‌های حافظ شیرازی، کتاب‌های سعدی شیرازی را مطالعه میکنن، خودآگاهی پیدا میکنن و باطل و نادرست بودن حقیقت این فکر و اندیشه‌های گروه‌های افراطی را درک میکنن. پس ما تنها با واسطه جلب نمودن جوانان و برگشت آنها به سوی علم و معرفت میتوانیم راه پیشگیری آنها به گروه‌های افراطی را چیکار کنیم؟ گیریم یا که منع کنیم. از طرف دیگر خوشبختانه در دوران استقلالیت در کشور ما، در جمهوری تاجیکستان، یک قطار قانون ها قبول شدند که بهر منفعت شهروندان است، بهر خودآگاهی یعنی منفعت خودآگاهی شهروندان است و پیشگیری شامل شوی جوانان ما با حزب و حرکت های افراطی است. از جمله قبول شدن استراتژی ملی جمهوری تاجیکستان آید به مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم برای سالهای 2016-2020 بود و همین استراتژی خوشبختانه استراتژی ملی جمهوری تاجیکستان از برای مقاومت با اکستریمیسم و تروریسم برای سال 2021-2025 قبول شد و تمام مقامات ها، وزارت و اداره های داخلدار آیل عملی شوی بنده های این استراتژی مهم، این سند معیاری حقوقی مهم کاربرد کرده ایستادن، فعالیت خود براه مانده ایستادن. از طرف دیگر این چنین دیگر قانون ها قبول شدن پیش روی شامل شوی جوانان ما را خوشبختانه گرفت و قید کردن به مرد است که جمهوری تاجیکستان یکی از کشورهای اولین است، از کشورهای پساشوروی در نظر داریم، اولین است که چنین قانون ها رو یعنی قبول کرد و مورد عمل در کشور ما قرار گرفتن و در این زمینه مبارزه بر ضد یعنی که جنایتکاری و تروریسم و اکستریمیسم کشور ما یعنی که از کشورهای اولین محسوب می شود. این چنین قانون جمهوری تاجیکستان درباره آزادی وجدان و اتحادیه دینی در کشور ما قبول شد. این روند پیروی نمودن دینها، پیروان دینها از دینهای خود را به یک نظام معین در آورد. دیگر در کشور ما تحملگرایی، یکدیگر فهمی گسترش یافت و آزادانه پیروان دینها، هم دین اسلام هم دیگر دینها
آزادانه عبادت‌های خود را و رسم و رسوم دینی خود را برگزار کرده ایستادند. این چنین قانون جمهوری تاجیکستان درباره مقاومت به سودای آدمان و رسانیدن کمک به قربانیان سودای آدمان در کشور ما قبول شد. این هم مساعدت کرد بهره شامل نشدن جوانان به گروه‌های افراطی و قانون جمهوری تاجیکستان درباره جنایتکاری در کشور ما قبول شده است. این هم مساعدت کرد. این سندهای معیاری حقوقی که در کشور ما قبول شدن بهره پیشگیری شامل شدن جوانان ما به گروه‌های افراطی مساعدت کردند و بهره این چنین معلومات دادن آنها در و فهمیدن جوانان ما هدف‌های اساسی گروه‌های تروریستی و اکستریمیستی این باعث شد که جوانان ما یعنی که بعضا از جوانان ما که عددی آنها خیلی هم خوشبختانه کم هست از پیوستن به این گروه‌ها دست کشند. ما یک چیز رو باید فراموش نکنیم، این گروه‌های افراطی ساخته خواجگان خارجی خود هستند و بهره منفعت‌های اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی یک عده انسان‌های معین خدمت می‌کنند. برای آنها منفعت جامعه مهم نیست، برای آنها در صلح و ثبات آرامش زندگانی کردن جامعه مهم نیست، برای آنها تنها رسیدن به منفعت‌های موقتی و کوتاه خود هست. به همین خاطر همون ولی استاد سپاس زیاد میگم استاد جان، عذر زیاد. بعد از رکلام ما صحبتمون رو ادامه میدیم. از موج رادیو وطن دور نروید چون این صحبت واقعا به هر یکی از شما مفید و منفعت بخش است. ما رو همراهی بکنید.